در این قسمت توجه شما رو به قوانینی که بر بازار حاکم هستند جلب میکنم. این قوانین حاصل نظرات و بازتاب‌های معامله‌گران بزرگ بازار بوده که بر اساس اون خروجی‌هایی رو برای تصمیم گیری معامله‌گران مهیا کرده. توضیح بیشتری میدم که منظورمون اینجا از قوانین چیه. یه قانونی داریم به نام قانون 90-10. منظور از قانون 90-10 این هستش که شما در 90% مواقع بیرون بازار باشید. یعنی در تایم بازار، فرض بفرمایید در بورس تهران از ساعت 8:30 که تا ساعت 12:30 هست، بیشتر وقت شما باید در زمانهایی باشه که بازار بسته هست. شما در 90% در حال برنامه ریزی باشید. اگر تحلیل فاندامنتال دارین، اگر تحلیل تکنیکال دارین، اگر روی اخبار بررسی میکنید، هر استراتژی که دارید، قبل از اینکه بازار باز بشه اون کار رو باید انجام بدید. و وقتی که بازار باز شد شما خیلی کار زیادی ندارید که انجام بدید. اگر قیمت به طرح معاملاتتون رسیده باشه معامله میکنید و اگر نرسیده باشه یا در مثل خیلی از روزهایی که دیدیم بازار هیجانی هست یا اصلا بازار رنج هست و هیچ نوسانی نداره، لپتاپمون رو میبندیم و از بازار خارج میشیم. دلیلی برای حضور در بازار و مشاهده نوسانات وجود نداره. اون مقداری که ما برای عملیات خرید و فروش نیاز داریم 7% بیشتر نیست و که 3% هم برمیگرده به بازنگری کارهای خودمون. کجا اشتباه کردیم یا کجا باید اصلاحاتی رو در ورودمون و خروجمون انجام بدیم. شاید این تکمیل‌تر از قانون 90-10 باشه. این میگه قانون 80-20. این از اصل پارتو استفاده کرده. ایشون یه مهندسی بوده که اصلش در علوم مهندسی داره استفاده میشه. به طور خلاصه میگه اگر شما یک دستگاهی دارید، یک ماشینی دارید، فرض بفرمایید در کارخانجات پرس ها و ربات ها و ماشین های در حال کار هستن، اومدن آمار خرابی اینا رو گرفتن، با 10 مورد 20 مورد لیست مواجه شدن، ولی بعد به این نتیجه رسیدن اگر 2 تا از این علت ها رو برطرف بکنن با افزایش 80% اون مواجه میشن. یعنی اصل پارتو میگه اگر 20% مشکلات رو شما حل کنید میتونید یک راندمان 80% بگیرید. ما اومدیم از این اصل در قانون بازار هم استفاده کردیم. مثلا میگیم 80% بیرون بازار باشید و 20% داخل بازار باشید. حالا مشابه شما در قانون 90-10 داشتیم. 80% وقت بازار وقت مازادشه، یعنی شما نوسانی رو ممکنه ملاحظه نکنید، اما 20% وقت مهمی هست. از این طرف شما اگر سودهاتون رو نگاه کنید میبینید که 80% سودهای شما حاصل 20% ترید هاتونه. این رو باید در واقع به مرور بهش اهمیت بدید. 10 تا ترید کردید، 2 تاش سودآور بوده، خیلی سودآور بوده و 8 تاش تریدی بوده که در واقع فقط سرمایه شما رو درگیر کرده. اینها باید در بازار شناسایی بشه که ما ازش به عنوان قانون 80-20 یاد میکنیم. قانون مهم دیگه ای که به استراتژی ما برمیگرده قانون 60-40. من بعضی وقتا مطالبی رو که به شکل انگلیسی میگذارم به دلیل اینکه نظر شما رو بیشتر جلب کنم، 1 و 2 اینکه شما میتونید با سرچ کردن بعضی از کلماتش به منابع دیگه